شنید پدر جان، شما همینجا باشید. من زود برمیگردم. اگر من دیرویم، انا این سراغه من با کسی نشان دهید، شما را حتما به نزد من میبرد. خدا را شکر کی مرا به دیداری پسرم مشرف گرداندی. به من دیگر هیچ چیز لازم نیست، لیکن صد افسوس کی مادرش با آرزویش نرسید. پسرکی عزیزم سعید جان، صد افسوس کی جامعه دامادی را به تنی تو پوشانیده نتوانستم. الها این آرزوی مرا پدرت عملی گرداند. السلام علیکم امک جان. و علیکم السلام پسرم. شما در همینجا زندگی میکنید؟ نه، من پسرم را منتظرم. میبینم که شما از صبح تا شام اینجا نشسته اید. به شما یگان چیز لازم؟ پسرم، همین آب را ممکن است؟ مرحمت امک جان، مرحمت. رحمت، رحمت پسرم. هیچ گپ نیست امک جان، شما رقمی تلفن پسرتون را میدونید؟ نه، پسرم با من انا همین کاغذ شرا داد و رفت. شاید در این کاغذ رقمی تلفنش باشد. حاضر میبینیم، حاضر. التماس، کسی که این نویشتجات را میخواند این پیرمرد را به خانه پیران سالان برده ماند. به خانه پیران سالان؟ نه، هرگز. پدر جان، بیایید به خانه من میرویم. تشکر، تشکر پسرم. پدر رازی نباش دان که خالق رازی نیست. مادرت رازی نباشد در خاندانت شادی نیست. اللهای مادری شیرین زبانت گوهر است، هر دعا تنی تو جوشن است. اللهای مادری شیرین زبانت گوهر است، هر دعای والدانت بر تنی تو جوشن است. فرزندی سالم آفرند، مادری با معرفت فرزندی عاقل پرورند. وای بر حال زنی فرزندی جاهل آفرید، تا پدر راضی نباشد دان که خالق راضی نیست. که خالق راضی نیست. تا نگردد والدت
باشد سپر تا پدر راضی نباشد دان که خالق راضی نیست تا پدر راضی نباشد دان که خالق راضی نیست مادرت راضی نباشد در خاندانت شادی نیست الله های مادری شیرین زبانت گوهر است هر دعای والدانت بر تنی تو جوشن است تا پدر راضی نباشد تا پدر راضی نباشد دان که خالی راضی نیست.